الحمد لله رب العالمين في الكافي والتهذيب عن الصادق عليه السلام كان في وصية النبي لعلي عليه السلام. اولا وصیت از پیغمبر است، ثانیاً اون کسی که مورد وصیت است و مخاطب است کسی مثل امیرالمؤمنین است. برترین و عالیترین مضامین را قهراً باید در یک چنین وصیتی جستجو کرد. یا علی اوصیک فی نفسک بخصال احفظها عنی، ثم قال اللهم اعنه. اما الاولی فالصدق. اولین وصیت پیغمبر به امیرالمؤمنین در این روایت عبارت است از صدق، راستگویی. ولا یخرجن من فیک کذبة ابدا. حتی یک دروغ هم از دهان تو خارج نشود. یعنی همت انسان این باشه که نه فقط زندگی را دروغها انباشته نکند، بلکه حتی یک دروغ هم بر زبان انسان جاری نشه، بنا رو بر این بگذاره. خب علت این اهتمام هم معلومه. جامعه و هیئت اجتماعی انسان‌ها تعاملشون بر اساس اعتماد به یکدیگر است. صدقی که نبود این اعتماد از بین میره. انسان‌ها باید به هم اعتماد کنند، یکدیگر را قبول داشته باشند، حسن ظن به یکدیگر داشته باشند. اون چرا که در زندگی اتفاق میافتد اون رو به درستی ببینند، به درستی بفهمند. اصلا جامعه بر این اساس حیات طیبه و زندگی خوب و راحت خواهد داشت. وقتی کذب به میان آمد هیچ کس به حرف دیگری اطمینان ندارد، نه به خبرهایی که او از واقعیت زندگی خودش میدهد، یا نه خبرهایی که راجع به مخاطب خودش میده. وقتی ما و شما با هم صحبت میکنیم ممکنه شما درباره من یک چیزهایی رو بگید که به درد من بخورد دانستن اونها. اگر عیبیست برطرف کنم، اگر حسنیست افزایش بدم، اگر غلطیست تصحیح کنم. خب اگر چنانچه صادقانه بود این گفتگو، این نتایج خوب مترتب میشه. اگر صدق در میان نبود اون چیزی که شما درباره من خواهید گفت من به او اطمینان نمی کنم. اون چیزی که از خودتون میگید اطمینان پیدا نمی کنم. اون چیزی که از واقعیات جامعه میگید اطمینان پیدا نمی کنم. کذب اینه دیگه. علت این که به صدق این همه اهتمام شده این است. لذا عقلای عالم با قطع نظر از دین به مسئله صدق اهمیت دادن.